سلام، وقتتون بخیر باشه. در ارتباط با ویدیوهایی که در مورد روابط قراره داشته باشیم با هم دیگه، این قسمت رو میخوام اختصاص بدم به اینکه چجوری برای دیت اول آماده بشیم و چه چیزهایی در دیت اول مهمه با اون آدم و چه نکاتی رو باید بدونید برای اینکه یه رابطه خوب رو با یه آدم شروع کنید و ببینید که اصلا این آدم مناسب من هست یا نه. فکر میکنم که الان دغدغه خیلیامون این مسئله باشه، به خاطر اینکه ما متاسفانه داریم در یه جامعه زندگی میکنیم که خیلی شاید صداقت توش امتیاز محسوب نمیشه یا حداقل بگم رواج نداره. یه وقتایی ما واقعا داریم تلاش میکنیم که بفهمیم که آقا این آدمه راست میگه یا نه. نمیتونیم سوالمون رو مستقیم بپرسیم، نمیتونیم همه چیز رو در گفتار با یه آدم بسنجیم. پس باید یه اطلاعاتی داشته باشیم، یک مهارتی داشته باشیم که ببینیم این آدم با حرفاش چقدر تطابق داره. مثلا اینکه این آدمه توی رابطه‌ای که قراره با من داشته باشه چقدر جدیه، بفهمیم که این آدمه دنبال سوء استفاده از من هست یا نه، ببینیم که این آدمه واقعا چه کسیه، اون چیزیه که میگه یا نه اون چیزی که هست رو من باید علاوه بر حرفایی که میزنه از یه سری از رفتارها و نشونه‌ها بفهمم و چطور میتونم این کار بکنم. و اینکه خود من اصلا الان آمادگی شروع یه رابطه جدی رو دارم یا ندارم. یه چند تا نکته براتون نوشتم که تیتراشو الان براتون میخونم که ببینید اصلا میخوایم در مورد چی صحبت کنیم. نمیدونم که همه اینا رو توی این ویدیو بهتون میگم یا 2-3 قسمتش میکنم، چون نمیخوام ویدیوهامون خیلی طولانی بشه، ولی تیترایی که در موردش توی این قسمت و قسمت‌های بعدی با همین عنوان صحبت میکنم شامل ایناست. اول اصلا باید ببینیم که چه آمادگیایی من باید داشته باشم برای اینکه اصلا وارد دیت گذاشتن بشم با یک پسری. بعد اینکه چقدر من احساس پوچی و یا کمبود عشق در خودم احساس میکنم و اینکه این قضیه چه تأثیری میذاره توی ارتباط من با یه پسر یا توی دیت گذاشتنم با یه پسر. سوم اینکه چقدر من اعتماد به نفس دارم که این مسئله خیلی خیلی توی خوب پیش رفتن این رابطتون و دیتتون تأثیر گذاره. مسئله چهارم اینه که کجا اصلا دنبال آدم مناسب باید بگردم توی این دوره زمونه، توی این زمان با محدودیت هایی که داریم و تو به شخصه داری و توی محیطی که زندگی میکنی، توی این زمان چجوری میتونی اون آدم مناسبت رو پیدا بکنی، از چه راهی میتونی پیداش بکنی، چقدر رفتارهای این آدم با گفتارش منطبقه و میخونه، چقدر جنبه‌های مختلفی داره زندگی من. آیا یه زندگی خالی دارم یا یه زندگی پرچالش رنگارنگ دارم و این چه ارتباطی میتونه پیدا بکنه به اینکه رابطه من خوب پیش بره یا خوب پیش نره. شاید فکر کنید اینا هیچ ارتباطی نداره، ولی وقتی براتون توضیح بدم میفهمین که چقدر اینا مهمه و چرا خیلی از دیتاتون به جایی نرسیده یا روابطتون روابط موفقی نبوده. چی باعث میشه که من یه رابطه رو جدی بگیرم؟ در حقیقت کی میتونم بگم من توی یه رابطه جدی و واقعی هستم؟ کی باید تعهد داشته باشم و کی باید این انتظارات رو از طرف مقابل داشته باشم؟ درستش چیه واقعا؟ چقدر مشکلات و عقده‌ها و مسائل شخصی اون آدم رو به خودم نسبت میدم؟ چقدر خوب پیش نرفتن اون رابطه رو باید به خودم نسبت بدم و یا چقدرش رو باید بگم اون مقصره یا اون مشکل داره؟ از کجا بفهمم که مشکل از من بوده یا مشکل از اون بوده؟ فکر میکنم اگه اینا رو با هم دیگه صحبت کنیم یه بخش زیادی از مشکلات خیلی ها حل بشه. پس بریم که شروع کنیم این قسمت رو با اینکه چطور میتونیم توی دیتمون موفق پیش بریم. خب بریم سر این که من چه آمادگی هایی باید داشته باشم تا بخوام مثلا وارد یه دیت بشم یا شروع کنم به ارتباط برقرار کردن با جنس مخالفم. ببین، در یه رابطه خیلی خودشناسی مهمه. همونطور که تو برات مهمه اون طرف رو بشناسی، اون هم براش مهمه که تو رو بشناسه. و اگه تو خودت رو نمیشناسی یا حداقل یه چارچوب ثابت مستحکم بتونی هنوز در تو و شخصیت تو به وجود نیومده، این عدم تعادل و عدم استحکام شخصیت تو رو طرف مقابل هم احساس میکنه، یا احساس گیجی میکنه، احساس میکنه نمیتونه تو رو بشناسه و تو همش یه رفتارها و عکس‌العملایی نشون میدی که قابل پیش بینی نبوده، انتظارش رو نداشته،
یا بعد یه مدت رابطه میبینه که احساس میکنه هنوز نمیتونه تو رو بشناسه، پس اون احساس صمیمیت هیچ وقت در رابطه‌تون ایجاد نمیشه، چون اصلا شناختنی نیستی. وقتی تو هر روز و هر هفته و هر ماه یه تغییراتی داری میکنی و تغییر شکل میدی، خب طرف مقابل اصلا تو رو به رسمیت نمیشناسه که بخواد حالا ببینه میخواد با این چیزی که معلوم نیست چیه وارد رابطه بشه یا نه. پس لازمه من اول بفهمم که کی هستم و چجوری میخوام خودم رو به طرف مقابل بشناسونم. برای خودشناسی میتونید از کتاب‌های خودشناسی استفاده کنید، میتونید بنویسید برای خودتون، میتونید از اطرافیانتون بپرسید که نظرشون در مورد شما چیه و به گذشته‌تون رجوع کنید و حداقل برای خودتون بتونید توی 2 صفحه 3 صفحه خودتون رو توصیف کنید. اگر نیاز به کمک داشتید انشالله من یه سری ویدیوها در مورد خودشناسی ضبط میکنم که اگه تا الان ضبط کرده باشم لینکش رو براتون حتما توی ویدیو میذارم. اگر نه باز ارتباطتون میدم از طریق همین ویدیو در آینده به ویدیوهای دیگه‌ای که ضبط میشه، یا میتونید توی چنل بگردید توی یوتیوب و ببینید که این ویدیوها حاضر میشه، ولی حتما براتون میذارم. فرض رو بر این میذاریم که شما به این خودشناسی رسیدید. خب چون ما فقط میخوایم به یه سری نکته ها اشاره کنیم و یه زنگایی رو تو ذهن شما به صدا در بیاریم برای اینکه بفهمید که آیا الان من در موقعیت مناسبی هستم یا اشکال کارم کجاست. اما پرداختن به این اشکالات تک به تک زمان بره، نیاز به جلسات مشاوره داره و خب شاید توی یه ویدیوی کلی نتونیم بهش بپردازیم. مسئله دیگه که خیلی مهمه اینه که باید بدونید که دنبال چی هستید تو رابطه و همینطور متقابلا باید اینو بفهمید که طرف مقابلتون دنبال چیه. ولی بذارین از خودمون شروع بکنیم. من دنبال اینم که وقت بگذرونم و خوش بگذرونم. من دنبال اینم که یه آدم مناسب پیدا کنم و این آدم مناسب بشه آدم مناسب برای ازدواج من. دنبال یه رابطه دائمی هستم. میخوام خانواده تشکیل بدم با این آدم. آیا دنبال این هستم که فقط با یکی صحبت کنم، یکی زمانهای منو پر بکنه، همراه هم باشه؟ آیا اصلا میخوام به شناخت بیشتری از جنس مخالف برسم و آماده بشم برای رابطه ایدئال خودم؟ باید تکلیفتون مشخص باشه. اینی که این باشه حالا اگه این شد اونم بشه، این نشد اون بشه، خیلی راه حل مناسبی نیست و بازم باعث میشه که رابطهاتون موفق پیش نره. در کنار همه اینا چیزی که شما بدونید خوبه اینه که بدونید من اگه دارم ترای میکنم، تلاش میکنم برای اینکه یه رابطه رو تشکیل بدم، به احتمال زیاد نه‌های زیادی هم میشنوم و آیا من آمادگی نشنیدن دارم؟ اصلا آدمی هستم که نزیاد شنیده باشم؟ آیا آدمی هستم که شخصیت خودم رو از دست ندم، نشکنم اگر آدم‌های منو ریجکت میکنن؟ این خیلی مهمه برای اینکه من بگم اصلا تو حداقل استانداردار داری برای اینکه بخوای با یه آدمی بری توی رابطه. مسئله بعدی اینه که اصلا تو چقدر نسبت به جنس مخالف شناخت داری. ببین جنس مخالف از یه کره دیگه ای نمیاد، ولی اگر کتاب مردان مریخی زنان ونوسی رو خونده باشی، اگر کتاب هایی که در مورد 5 زبان عشق هست خونده باشی، اگر کتاب هایی که در مورد آیاتان گم شدن هستی باربارا دیانجلس، اینا کتابایی که بهتون پیشنهاد میکنم. اگر کتاب‌های در مورد ارتباط رو خونده باشی میفهمی که خیلی جاها هورمون‌ها و تفاوت کارکرد مغز خانم‌ها و آقایون باعث میشه که دیدگاه‌های متفاوتی داشته باشن، اولویت‌های متفاوتی داشته باشن، دغدغه‌های متفاوتی داشته باشن و تعریف متفاوتی از همه چیز داشته باشن. پس من اگر این رو بفهمم کمتر دچار سوء تفاهم و سوء برداشت میشم از اطرافیانم، بهتر میتونم یه رابطه رو ادامه بدم، انتظاراتش رو میتونم بفهمم و انتظاراتم رو که مطابق با درک اون و واقعیت اون نیست میتونم براش باز تعریف بکنم، میتونم بهش آگاهی بدم که من چی میخوام و چه انتظاراتی دارم. پس من میگم اگر میخوای وارد دیت بشی یه حداقل شناختی هم باید نسبت به تفاوت‌های جنس مخالف با خودت داشته باشی که اونم انشالله امیدوارم که توی یه ویدیوی دیگه برات کامل در موردش صحبت کنم. حالا بریم سر یه مسئله خیلی مهم. مسئله دوم، چقدر من احساس کمبود عشق و احساس پوچی دارم درونم. یعنی در حقیقت میتونم بگم چقدر گرسنه عشق هستم و رابطه عاشقانه هستم
که این مخصوصا در خانم‌ها و در طرف مقابل در مورد گرسنگی روابط جنسی و شهوانی در آقایون خیلی صدق میکنه. اگر آقا هستی و این ویدیو رو داری میبینید، این قسمت رو میتونی با این تعریف برای خودت پیش ببری که چقدر من گرسنه رابطه جنسی هستم در شروع کردن یه رابطه جدی با یه دختر. اما این چه تأثیری میذاره؟ بچه، گرسنگی یعنی تو ماچ بودن در هر چیزی، یعنی بیش از حد تشنه یه چیزی بودن، نیازمند یه چیزی بودن، یه مسئله جدیه. در هر زمینه‌ای، در احساساتتون، در روابطتون، در نیت‌هاتون، در مسیری که دارید میرید، وقتی بیش از حد یه چیزی وجود داره، باعث افراط و تفریط در شما میشه. باعث میشه که شما عجله بکنید بیش از اندازه، بزرگ نمایی بکنید بیش از اندازه، جزئیاتی رو که میتونه خیلی سرنوشت ساز بشه از قلم بندازید و باعث میشه که طرف مقابل شما از شما فاصله بگیره، چون احساس میکنه یه جورایی بهش حمله شده، حالا از همون بعدی که مد نظر خودتون هست. خب ما چیکار کنیم؟ بله، من یه احساساتی دارم، یه نیازهایی دارم و الان به شدت نیاز به عشق دارم یا نیاز به رابطه جنسی دارم. اولین کسی که باید یه فکری به حال خودت بکنه خودتی. یعنی تا جایی که تو نیازهاتو بخوای از طرف مقابل برآورده کنی، همش دنبال یه کسی باشی که ازش آویزون بشی و اون آدمه بیاد تو رو تغذیه بکنه مثل یه سرم که بهت وصله، اول باید ببینی خودت برای این نیاز خودت چه کار کردی. یه آقایی بود به من میگفتش که من صبح مثلا 50 تا پوشاپ میرم رو زمین، شنا میزنم. و بهش گفتم یعنی چی؟ گفت من خیلی آدم گرم مزاجی هستم و خب یه اعتقاداتی دارم، نمیخوام وارد رابطه بشم، خیلی ورزش میکنم، گاهی وقتا روزی 2 بار میرم باشگاه برای که این انرژی رو تخلیه بکنم. جالب بود برای من، جدا از اعتقادات هر کسی، این که این آدم داره تلاش میکنه برای اینکه خودش یه فکری به حال نیازهای خودش بکنه و بعد حالا از محیطش دنبال جذب نیازهاش باشه، خیلی چیز جالبی بود. یا اون دختری که نیاز به عشق رو داره احساس میکنه، بعد سعی میکنه دوستان خیلی خوبی داشته باشه، فیلم‌های رمانتیک نگاه میکنه که از نظر روانی آرومش میکنه، موزیک گوش میده برای خودش، آشپزی میکنه، به خودش عشق میده، جملات مثبت میده. کسی که هر روز خودش رو با یه سری جملات تأکیدی از هوش مصنوعی شروع میکنه. اینا همه کارهاییه که اون آدما کردن برای اینکه اول از همه خودشون به فکر نیاز خودشون باشن تا جایی که در توانشونه. حالا من اگر خیلی نیاز به عشق یا رابطه جنسی داشته باشم توی رابطه، چه اتفاقی میفته؟ اتفاقی که میفته اینه که خیلی عجله میکنم. یعنی عجله دارم دیگه، گشنمه. وقتی آدمی گشنشه نمیشینه با سر چنگال، این ممکنه این کاسه رو بگیره بره بالا، چون که نیاز داره که زودتر سیر بشه. خب و آدمی که این کارو میکنه هم به نوعی احساسات دیگران رو در نظر نمیگیره، هم یه سری تفاوت‌ها رو نمیبینه، هم خیلی سختگیر نیست، یعنی به خودش بها نمیده، سختگیری نمیکنه در ارتباطش. این که خوبه، اونم خوبه، اونم خوبه، هر کدوم شد، فقط یکی بیاد که من بتونم این نیازم رو ازش بگیرم. من فقط یکی رو میخوام که دوستش داشته باشم، یکی رو میخوام که دوستم داشته باشه. این جملات شاید برات آشنا باشه. فقط یکی رو میخوام که فعلا باش رابطه جنسی داشته باشم تا به اون لحظه برسم. زمانی شما موفق میشه توی رابطه که حداقل حال خودت خوب باشه، نمیگم نیاز نداشته باشی، گشنش نباشی، تا یه حدود زیادی در یه تعادلی در زندگیت قرار گرفته باشی، دنبال یه آدمی باشی که این حال خوب تو رو بهتر بکنه، میدونی، این نیازهای تو رو کاملتر برطرف بکنه و اینا نکات مهمیه. خب بریم مورد سوم، اینکه من چقدر اعتماد به نفس دارم. بچه اعتماد به نفس شما توی بادی لنگویج شما مشخصه، تو نحوه نشستنت مشخصه، تو تکون دادن دستات مشخصه، تو حالتی که به چهرت میدی مشخصه، توی نوع لم دادن تو، تون صدات مشخصه، توی مکس بین جملاتت، توی کلماتی که انتخاب میکنی، تو جوابهایی که میدی، ریز چیزهایی که ما حتی از طریق ضمیر خودآگاهمون نمیفهمیم ولی ضمیر ناخودآگاهمون منتقل میکنه و ضمیر ناخودآگاه طرف مقابل این رو میفهمه.
منعکس میشه. حالا شما 100 بشین این ویدیوهای زرد رو در مورد این بخون که خب اینجوری بشینم این پیام منتقل میکنم، اونجوری بکنم این پیام منتقل میشه. خیلیاتون تو جلسات مشاورتون، توی کارگاهاتون، کارگاه زن کاریزماتیک که من داشتم، جلسات مشاوره خصوصی که با آقایون داشتم، به من میگین ببین فقط یه چیز به من بگو، من چجوری بشینم، چی بگم که اون جذب من بشه، من بگم که میخوامش یا نمیخوامش. جدا از این که ما به این کار نداریم که چرا تو نیاز داری تو نه رو بگی، یعنی هیچ وقت پس زده نشی، که اصلا یه مسئله روانشناسی جداست. مسئله اینه که چرا اینقدر عجله داری و چرا دنبال چیزای سطحی هستی. وقتی عمق انقدر خرابه، انقدر کثیفه، تو هیچ وقت نمیتونی روشو بپوشونی مگه طرف خیلی ایکیوش یا هوش عاطفیش پایین باشه، اونم برای مدت کوتاهی بتونی روش سرپوش بذاری. با اولین زمین لرزه و اولین اتفاق اون شخصیت واقعی تو رو متوجه میشه. پس دنبال این نباش که از این راه بخوای تأثیر بذاری. اگه از من میشنوی که دارم غم تو میخورم، واقعا این ویدیوها رو دارم با عشق و با صمیم قلب کامل برات ضبط میکنم، به خاطر اینکه خب من خیلی روابط رو دیدم، زیر نظر داشتم، سالیان سال با مراجعان بودم و خیلی کتاب خوندم. تمرکز زندگیم رو این بوده اگه به من اعتماد نکنی به کی میخوای اعتماد بکنی؟ و اینو بشنو از من، قبل از اینکه وارد رابطه‌اش بشی باید اعتماد به نفس و عزت نفس داشته باشی. یعنی چی؟ یعنی باید خودتو دوست داشته باشی. یعنی چی؟ یعنی باید باور کنی که اصلا من موجود دوست داشتنی هستم. اگر تو باور نداشته باشی که آدم دوست داشتنی هستی، چجوری ممکنه اون طرف مقابل احساس کنه که تو دوست داشتنی هستی؟ اگه میای تو جلسات و مشاورت به من میگی که خانم دکتر من تو خانواده بدی بودم، من آدم بدبختیم، من بی ارزم، من فلانم، انتظار داری اون آدم صبح و شب به تو فکر کنه، عاشق تو باشه، خوابش نبره، شب و روزش بشه تو، و یا دلش بخواد که تو بشی همسرش، تو بشی آیندهش، تو بشی والد فرزندش؟ هیچ وقت این اتفاق نمیفته. چی کار کنم درست بشه؟ هیچ معجزه‌ای وجود نداره، هیچ دعانویسی هم برات نمیتونه کار بکنه. تو باید به خودت اعتماد داشته باشی، اینکه من خوبم، من کافیم، من ایرادهایی دارم ولی همه آدم‌ها ایراد دارن و همه آدم‌ها میتونن با ایراداشون دوست داشته بشن و کسی عاشقشون بشه و خودتو با همه اون ایرادها دوست داشته باشی که بتونی حالا یه آدم دیگر رو با همه اون ایراداش دوست داشته باشی. اعتماد به نفس یعنی این، و این یه پروسه خیلی با جزئیاته که زمانی که احساس کردی که من حالم با خودم خوبه، خودم رو دوست دارم، پوششم رو دوست دارم، اندامم رو دوست دارم، صورتم رو دوست دارم همینجوری که هست، صدام رو دوست دارم، شوخیام رو دوست دارم، خرابکاریام رو دوست دارم، خلبازیام رو دوست دارم، سوتی دادنام رو دوست دارم، آقا شکستام رو دوست دارم، ناتوانیم رو دوست دارم، خطاهامو دوست دارم، آرزوهای نرسیدمو دوست دارم، فقرمو دوست دارم. من اینجوری به این شکل قشنگم، متمایزم. زمانی که به این درک از حرفای من دیدی، رسیدی و میفهمی که من دقیقاً چی دارم میگم، بدون زمان مناسبه. ولی اگر الان یه قسمت از حرفای منو نمیفهمی، بدون یه ضعفی داری که اونو باید رفع کنی. چون اگه تو حالت با خودت خوب نباشه، این حالو به طرف مقابلت هم انتقال نمیدی. خب و وقتی که انتقال ندی، اون آدم هم تو رو دوست نداره. همه آدما با نیازاشون میان تو رابطه. همه آدما یه جورایی میشه گفت خودخواهن تو رابطهشون، چون هزار تا کمبود دارن، هزار تا نیاز دارن. و وقتی تو با یه عالمه کمبود دیگه میری رو سرش خراب میشی، اون آدم ازت فاصله میگیره. شاید اون هم دنبال درمانگره، تو هم دنبال درمانگری. دو تا آدم پرنیاز و دو تا آدم نیازمند و مریض به هم نزدیک میشن، همدیگر رو دفع میکنن. دو تا قطب منفی هن. حداقل یکی باید قطب مثبت باشه و در بهترین حالت هر دوتون دو تا قطب مثبت باشه. مسئله چهارم، اینکه کجا باید دنبالش بگردم. اگه نشستی تو خونه که از آسمون برات یکی بفرستن، یا مثلا مثل پیتزا دلیوری شه در خونه‌ت، یه دوست پسر دوست دختر یا کیس ازدواج، احتمالش خیلی خیلی کمه. چون روابط اجتماعی مثل قدیم نیست دیگه. ما اونقدر روابط گسترده نداریم، حتی با فامیلمون، حتی با همکلاسیای دانشگاهمون یا دبیرستانمون یا همسایه هامون، به خاطر اینکه عصر دیجیتال، آدما همدیگر رو توی اینترنت بیشتر پیدا میکنن، جلسه میذارن اونجا، گروه تشکیل میدن، بحث میکنن، مبارزه میکنن، عشق میورزن،
اطلاعات کسب میکنن، درد دل میکنن، هوش مصنوعی وجود داره، اما هیچ وقت تمایز یافتگی فرد به فرد آدم ها از بین نمیره و شما با وجود همه این مسائل میتونید دیده بشید. من پیشنهاد میکنم به جای اینکه گارد بگیرید و بگید نه دخترای بد اینجا میان یا پسرای بد این کارو میکنن یا اینجور چیزا به موفقیت نمیرسه، فلانی شکست خورده فلانی نخورده، گشوده باشید نسبت به تغییرات، نسبت به پیشرفت‌ها، نسبت به شانس‌هایی که وجود داره برای موفقیت و حال خوب شما. از فضای مجازی استفاده بکنید، از فیسبوک استفاده کنید، از لینکدین استفاده کنید، از تمام اپ‌های دوستیابی استفاده کنید. هیچ اشکالی نداره که شما اصلا تو 10 تا اپ پروفایل داشته باشید. نمیگم صبح تا شب وقتتون رو بذارید واسه این قضیه، خب، ولی وقتی شما یه پروفایل محترمانه و آبرومندانه داشته باشید، عکسای خوبی گذاشته باشید و به اهداف و ارزش‌ها و مسیرهاتون و دستاوردهاتون اشاره کرده باشید، هیچ اشکالی نداره همه فک و فامیل رو هم ببینن بله من یه پروفایلی دارم و اینجا آدم‌های خوب به زندگیم دعوت میکنم، خودم رو به این شکل معرفی میکنم با آدم‌ها. خب اگه این کارو نکنم چه کار کنم؟ میخوایم برین تو خیابون شماره بازی کنین؟ من ندیدم خیلی نتایج خوبی. میخوایم برین مثلا تو این پارتیا دنبال پارتنر بگردید، میخواید چیکار کنید؟ فقط از تو کلاس و دانشگاه خودتون آدما رو پیدا کنید. خب اگه پیدا نشد چی؟ اگه تو فامیل و دانشگاه و کلاستون و سر کارتون کیس مناسب شما نبود چی؟ اینا که هر روز عوض نمیشن که، انتخابای شما محدوده، چرا خودتو محدود میکنی؟ پس لطفاً از سوشال مدیاها و اپ ها و وبسایت ها استفاده بکنید، خودتون رو معرفی بکنید. به این معنی نیست که یه رابطه لانگ دیستنس طولانی مدت داشته باشی و عاشق بشی و تصمیم بگیری که میخوای ازدواج بکنی و دیگه هی تایم تو، زمان تو، انرژی و احساسات تو بذاری پای اینترنت و کامپیوتر. نه، شما فقط یه پروفایل داری، یه صفحه که نشون میده که من هستم و این هستم و مشتاق آشنا شدن با آدم‌های جدید هستم و خوشحال میشم اگر که آدم مورد نظر خودم رو پیدا کنم. چه بخوای کسی رو دعوت کنی از طریق این اپ‌ها، چه دعوت بشی، میتونه شروع خوبی باشه، ولی قطعاً ادامش حتما باید روابط فیس تو فیس باشه، مگر در بعضی موارد خاص که آدم‌ها از کشورهای مختلف یا از قاره‌های مختلف هستن که اون هم طبق شرایطی قابل قبوله که انشالله توی یه ویدئوی دیگه در رابطه با رابطه‌های لانگ دیستنس و خطراتش، مشکلاتش و چالش‌هاش براتون میگم و چیزایی که تجربه کردم و دیدم از مراجعام که درگیر چه مسائلی شدن که خیلی مهمه که بدونید. پس من انتظار دارم که از تمام شانس‌های دور و بر خودم استفاده کنم. حتی اینم بهتون بگم خیلیا شماره گرفتن و ازدواج کردن، خیلیا با همکلاسیشون دوست بودن ازدواج کردن، خیلیا با پسر خاله یا پسر عمو و دختر عموشون ازدواج کردن و خوشبخت شدن. همیشه در همه چیز استثناها هست. این شما هستید که انتخاب میکنید که میخواید این شانس رو داشته باشید یا نه، یا میخواید این ریسک رو بکنید یا نه، یا چه اعتقاداتی دارین، چه انتخابهایی دارید و چقدر واقعا جدی هستید در اینکه پارتنرتون رو انتخاب کنید. هیچ چیزی رو به صورت 100% رد نکنید، هیچ چیزی رو هم به صورت 100% و تضمینی قبول نکنید. نحوه ریاکشن و ادامه دادن شما در اون رابطه است که اصل موضوع رو تعیین میکنه که آقا این رابطه خوب پیش میره یا خوب پیش نمیره.